خب سلام، حالتون چطوره؟ به سینماچی خوش اومدید. فیلم یک تصادف ساده ساخته جعفر پناهی، برنده نخل طلای جشنواره کن 2025، یک فیلم زیرزمینی و بدون حجاب اجباری و با موضوعی حساسیت برانگیز که میخوایم توی این ویدیو راجبش صحبت کنیم. هر کدوم از این کلمات واقعا یک بار اهمیت اضافه میکنن به این موضوع، به این فیلم و به این ویدیو. سعی میکنیم راجع به تک تکشون صحبت کنیم و در انتها بگیم که آیا واقعا این فیلم لیاقت برنده شدن نخل طلای جشنواره کن رو داشت یا نه. بالاخره گیرش آوردم. جعفر پناهی فیلمساز پرتلاشیه. در تمام این سالها نامش در کنار یک تلاش به نظر کم نتیجه اما همیشگی شنیده شده. میخوام بگم یعنی تصوری که ما از جعفر پناهی داریم، با اینکه به نظر من توی فیلم‌های اخیرش میشه گفت که فیلمساز خیلی تکنیکال یا فیلمساز خیلی ساختارمند، فیلم‌هایی که خیلی بخوان نزدیک باشن به سینما نساخته، اما این تلاش همیشگی جعفر پناهیه که برای من علامت سواله که این مرد چطور توی این شرایط، این مدل فیلمسازی اینقدر شور و اشتیاق داره در کنار همه این سختی هایی که میکشه و تقریبا هر سال یا هر یکی دو سال ما میبینیم که داره یک فیلم میسازه همچنان و فیلمش رو میبره در جشنواره‌ها اکران میکنه، برمیگرده و بعد باز مراحل قانونی ساختن فیلم قبلی رو طی میکنه تا باز فیلم بعدی رو بسازه. همواره داره تلاش میکنه برای اینکه فیلم بسازه به هر شکلی که شده و راجع به هر موضوعی که به نظر دغدغه جعفر پناهی میاد. اما یک تصادف ساده به نظر من توی فیلم‌های اخیر جعفر پناهی میشه گفت اتفاق مثبتی بوده. با اینکه انتظارش رو نداشتم فیلمی باشه که یه سری از ساختارها رو داشته باشه، با توجه به اینکه جعفر پناهی اصولاً به نظر من ضد هر ساختاری فیلم میسازه، یعنی چه ضد ساختار اجتماعی و نظام فکری و سیاسی، چه ضد ساختار سینمایی. اصولا انسان ضد ساختاریه، اما این فیلم انگار یک روایت منسجم و یک ایده منسجم رو داشت و از این بابت خوشحالم. اما میتونم فیلم رو تقسیم بکنم به مثلا 3 بخش مختلف و راجع به این 3 بخش صحبت بکنم، چون به نظرم در هر کدوم از بخش ها برای من، از نظر من البته که من کمترین در واقع، ایراداتی وجود داشت. مثلا در بخش روایت آغازین، با اینکه به نظرم ریتم خیلی جذابیه و آغاز خیلی خوبی داره، اما از لحاظ منطق روایت ایراداتی وجود داره. مثل اینکه این دختر بچه‌ای که یهو وارد کادر میشه، دیالوگ هایی که میگه و اصلا نوع این دختر بچه، نوع زندگی زیست این دختر بچه با افکارش، آزادی که شال یا روسری سرش نیست و همه اینها به این خانواده و به این پدر نمیاد. این رو ما متوجه میشیم، ما ایرانی ها در واقع متوجه میشیم و از اون ایراداتیه که حالا میخوایم راجع بهش صحبت بکنیم که شاید خیلی از جشنواره‌ها یا خارجی ها متوجه این نوع ایرادات نشن، همونطور که ما متوجه خیلی از ایرادات فرهنگی که توی خیلی از فیلم‌ها هست اصلا نمیشیم، یا خیلی از اتفاقا چیزای خوبی که تو خیلی از فیلم‌ها هست و با توجه به فرهنگ همون منطقه و همون کشور و همون مردم هست و ما متوجه اینها نمیشیم، احتمالاً خارجی‌ها متوجه نمیشن که در یک همچین خانواده‌ای دختر بچه‌ها عموماً این شکلی نیستن و این شکلی حرف نمیزنن. این به این معنا نیستش که تو جامعهمون اصلا نداریم همچین چیزی که مثلا پدر انقدر مذهبی و سیاسی باشه و بچهش اینطور نباشه. اتفاقا به نظرم چه از لحاظ روانشناسی چه از لحاظ جامعه شناسی خیلی این اتفاق میفته، منتها تو سنین بالاتر. و باید این رو در نظر داشته باشیم که این خانواده‌ای که جعفر پناهی داره روایت میکنه در سکانس‌های آغازین شخصیت نیستن. این خیلی مهمه. ما قرار نیست اصلا اینها رو بشناسیم. اینها اصولاً تیپ هستن.
و اصولا ما داریم تیپ یک خانواده این شکلی رو میبینیم. قرار نیست تبدیل به شخصیت بشن، نباید هم تبدیل به شخصیت بشن و وقتی ما داریم تیپ سازی میکنیم و قرار تیپ روایت ما رو شکل بده، نباید یک شخصیت شکل بگیره توش. این بچه داره تبدیل به یک شخصیت میشه به خاطر اینکه از اون تیپ این خانواده ها جدا میشه و من نظرم این ایراده. یعنی همون اول اینجوریه که آقا دیگه شعاره، دیگه هر جای فیلم میخوایم یک شعاری بچپونیمه، بذار تیپو بسازیم ساده دیگه. یعنی قرار نیست که اینها رو ما بیایم داستانشو تعریف کنیم، چرا بچه این شکلیه، چرا بچه این موزیک رو گوش میده، چرا همچین دیالوگایی میگه. قرار یه تیپی ساخته بشه و با توجه به اون تیپ روایت شکل بگیره. ایراد فیلم‌های زیرزمینی همیشه برای من همینه، هر سوراخی گیر میاد میخوان یک شعار سیاسی، یک چیزی بچپونن توش. لازم نیست و پس زده میشه حداقل به نظر من. یعنی تبدیلش میکنه به کار شعار. این اتفاق در کنار اتفاق دیگه‌ای که تو بخش اول که به نظرم ریتم خوبی داره و پرده اول فیلم نام است اتفاق میفته، اینه که وقتی که این کارگر، اسمش یادم نیست، این آقا رو میخواد بدزده و ببره توی بیابون، توی شهر کوچکی یا شهرک کوچکی که نزدیک تهران احتمالاً در این اتفاق میفته، اون ماشین به اون بزرگی پیاده میشی، با بیل میزنی یک نفر رو سوار میکنی، خب همه میبینن دیگه. یعنی پنهانکاری نیست و عجیبه این حجم از نادانی شخصیت که توی اون جمعیت به اون زیادی کنار یه بلوار این همه اکت و بعد فکر میکنی که ممکنه پیدات نکنن. خیلی سریع همونجا احتمالاً میان دنبالش دیگه. این هم نمیدونم چرا بهش دقت نشده یا خیلی ساده از کنارش رد شدن، یا اینکه وقتی که حالا با چهره طرف رو میبینیم، ما تو سکانس قبلی دیدیم که این دارین چند بار با بیل میزنه به سر و صورتش ولی هیچ نشانی از زخم یا خون یا هیچ نشانی از این ضربات در سکانس بعدی هم وجود نداره. این بخش اولیه که به نظرم منطق روایی توش ایراداتی وجود داره اما خوش ریتمه. در بخش دوم اتفاقا یه خورده برعکس میشه به نظرم. از جایی که شک میکنه به این مرد، این تحلیل برای ما به وجود میاد که آیا واقعا این همون آدمه یا همون آدم نیست. و از اینجا فیلم به نظرم تازه آغاز میشه و حرف مهم و حرف شنیدنی داره، اینکه در میانه همه کینه ها، انتقام ها، جای ظالم و مظلوم عوض بشه، اگر جای زندانی و زندانبان عوض بشه، اگر قدرت عوض بشه، کینه، انتقام، اینها قوی ترن یا انسانیت؟ کدوم مهمتره و کدوم این چرخه رو جلو میبره؟ اتفاقا فیلم میتونه یک رویکردهای انسانی رو توی این دغدغه و این تعلیقی که به وجود میاره بسازه که این چرخه چطور ممکنه پایان پیدا کنه به واسطه انسانیت. و اتفاقا داره درباره ضد خشمگین بودن کینه ها صحبت میکنه و من فکر میکنم که اگر یه خورده افرادی که نسبت به این فیلم جبهه دارن با یک آرامشی فیلم رو دوباره ببینن هم راستا باشن با حرفهای فیلم، این که باید این چرخه خشونت تموم بشه، چون با یک تصادف ساده واقعاً ممکنه جای زندانی و زندانبان عوض بشه، جای ظالم و مظلوم عوض بشه و اونجاست که این سوال مطرح میشه که ادامه دادن این چرخه خشونت تا کجا ممکنه پیش برنده باشه؟ آیا در پایان فیلم وقتی که اقبال میاد به سراغ مرد میخواد این چرخه رو ادامه بده یا اونجا هم میخواد با انسانیت پایان بده این چرخه رو؟ این سوال بزرگیه که اتفاقا من فکر می‌کنم جعفر پناهی از همین قشری که اسیر دست این جوانها شدن میخواد بپرسه. میخواد بگه که ما اگر انسانیت رو در واقع پایان چرخه ظلم و ستم و شکنجه قرار بدیم، آیا اگر تمام این افسانه های کینه جویانه دو ملتی که داریم رو تموم بکنیم، شما هم دست انسانیت رو به سمت ما دراز میکنید؟ شما هم قبول دارید که اینجوری قشنگتره؟ شما هم میپذیرید که با همه این بغض ها و کینه ها میشه یک جایی تمومش کرد؟ ببین ما قاتل نیستیم. مطمئنی خودشه؟ نه. اتفاقا جعفر پناهی
به این خاطر به نظر من این فیلمش داره فیلم بهتری میشه از فیلم‌های حب و بغضی دیگه‌ای که ما تو این فضا میبینیم، مثل دانه انجیر معابد که از لحاظ سینمایی به نظر من فیلم خیلی ضعیفی بود، که انگار یک خورده آشتی درونی هم توش وجود داره، یه خورده نگاهش به این مسئله نگاه یک طرفه صرفی نیست و میرسه داستانش به جایی که همه چیز گره میخوره به یک تصمیم انسانی، به این که آیا اول توی این تعلیق که آیا اصلا این آدم همون آدمه یا نه. اگر اون آدم نیست ما نباید ادامه بدیم و بعد از اون باز به این نتیجه میرسه که حالا این آدمی که ما این همه کینه باش روبرو بودیم یه بخش انسانی پشتش وجود داره، یک زنی داره، یک بچه‌ای داره و یک بچه تازه‌ای به دنیا آورده. اون بخش انسانی پشت این آدمی که اینقدر برای ما کینه ایجاد کرده، اینقدر خشم و نفرت در درون ما کاشته، آیا باعث میشه که ما هم به او به عنوان یک انسان نگاه کنیم یا نه؟ این چرخه خشم و نفرت رو فقط انسانیت میتونه پایان بده. فیلم روایت شنیدنی خوبی داره به خاطر اینکه طنز رو در کنار یک تعلیق داره استفاده میکنه. طنز به جا، به اندازه، شوخی هایی که شیرینی میگیرن مردم ایران به اندازه، تعلیقش به اندازه، داد و بیدادش به اندازه. و اتفاقا برخلاف خیلی از فیلم های باز جعفر پناهی ما یک روایت سینمایی تری داریم، یعنی شخصیت ها ول نیستن توی صحنه، کاملا مشخصه که دکوپاژ و میزانسن دارن، قاب بندی داریم و ترکیب بندی داریم توی قاب ها، طرز ایستادن ها توی قاب. همه اینها نشون میده که خب قرار روایت یه خورده سینمایی تر بشه و این کمک کرده به فیلم. هرچند که فکر می‌کنم توی یک سوم پایانی فیلم خورده ریتم میفته، موضوع به تکرار میفته، حرف‌ها به تکرار میفته و خسته کننده میشه و یه خورده میشد این ماجرا رو کوتاه‌تر هم کرد. اما دقت کارگردانی بالایی داره فیلم. شخصیت اصلی که یک کارگره به نظرم خیلی خوب بازی میکنه، شخصیتی که با تمام وجودش از این آدم نفرت داره، خشم داره، میخواد بکشش، اما آدم مهربونیه، اما حواسش به همه چیز هست، اما آدمی پرگذشتیه و همه اینها رو توی بازی در آورده. و مهمتر این که من این نکته کارگردانی رو خیلی دوست داشتم که این شخصیت عموماً بیرون از قاب‌ها میسته و عموماً در حال، با اینکه کنشگر اصلی ماجراست، با اینکه کنشگر اصلی داستانه، حرف نمیزنه، خودش رو قاطی تصمیم نمیکنه، عموماً بیرون قاب‌ها میسته و عموماً داره گوش میده قضاوت‌های جامعه رو، میخواد تصمیم گیری کنه اما خودش وارد این گفتگوها نمیشه. این به نظرم یکی از نکته های خیلی مهم فیلمنامه و کارگردانیه که رعایت شده. شخصیتی که کنشگر اصلیه، هر اتفاقی که میفته اگر دقت کنین این مرد داره جلو میبره، اما توی این های و هوی ها، توی این دعواها، توی این داد و بیدادها، توی این کینه جویی ها و خشم ها و اینها شرکت نمیکنه، داره گوش میده تا مطمئن بشه که آیا کاری که میکنه درسته یا نه. و به نظر خیلی شخصیت درستی در اومده، در حالی که همه اونهایی که داد و بیداد میکردن، همه اونهایی که از انسانیت یا خشم میخواستن توی فیلم صحبت کنن و با چیزهایی که حرف میزدن میشه بهشون حق هم داد تا حدودی، کنشگر نیستن، صرفا داد و بیداد کنن، صرفا تهدید کنن، نه، صرفا شلوغ کاری میکنن. منطق و در هر زمینه کنشگره، کسیه که میره تا به اون زن و بچه کمک بکنه، بچه رو به دنیا بیاره، پول میده، شیرینی میده، کنشگره تا جایی که میخواد یک آدم رو بکشه، اما همیشه در حال شنیدن حرف بقیه است تا بتونه بهترین تصمیم رو بگیره و انسانی ترین تصمیم رو بگیره. بنابراین شخصیت کاملیه به نظر من و تبدیل میشه به یک شخصیت، فراتر از تیپ میره، اتفاقی که برای بقیه شخصیت ها به نظر میرسه تا حدودی تیپ باقی میمونه. حالا میخوای چیکار کنی؟ اما بریم سراغ این که آیا واقعا فیلم در جشنواره کن 2025 حقش بوده بهترین فیلم بشه و نخل طلا رو بگیره یا نه. دو تا نکته خیلی مهم رو باید یادمون بمونه. اول این که ایرادات عمده‌ای که ما از فیلم به نظرمون میاد، یعنی من به نظرم میاد، ایرادات عمده‌ایه که میگم مربوط به فرهنگ و شناخت
خانواده از سمت ما خود ایرانی هاست و شاید خیلی ها در خارج از ایران با این ایرادات خیلی آشنا نباشن. نکته دوم خیلی خیلی مهم اینه، همیشه هر جشنواره‌ای سیاست و رویکرد خودش رو داره. کن، اسکار، ونیز، برلین، فجر، هر جشنواره‌ای یک رویکرد سیاسی و اجتماعی مشخص داره. این جای دعوا نداره، جای اثبات نداره. لازم نیست بگیم که آقا این جشنواره سیاسیه، اون جشنواره نیست. معلومه همه هستن. اصلا من و شما هم اگر روز یک جشنواره راه بندازیم، معلومه فیلم هایی که به نظر خودمون حرف غلطی میزنن رو راه نمیدیم یا جایزه نمیدیم. مشخصه که کسی که داره یک فستیوال یا جشنواره رو با یک بودجه زیادی ران میکنه و فیلم ها رو میاره، فیلمی که برخلاف عقیده خودش باشه رو نمیپذیره. درستش هم همینه و فرقی هم نداره هر کجای دنیا که باشه، هر کسی باشه. هیچ جشنواره‌ای نمیتونه صرفاً هنری باشه. پس این دعوا واقعاً بیخوده. معلومه که بله کن رویکرد سیاسی داره به فیلم ها و اهمیتی که به فیلم ها میده با دادن جایزه، میخواد در واقع تبلیغ کنه اون رویکرد سیاسی اجتماعی فیلم رو و تونسته قدرتمند باشه و این رویکرد رو قوی بکنه در جهان. ما هم میتونستیم جشنواره فجر رو انقدر قدرتمند و با اعتبار بکنیم که ما هم اگر جایزه میدیم به فیلمی در جهان سر و صدا کنه، اکران‌های جهانی بگیره. خب خودمون وقتی که از همه جهان می‌خوایم جدا باشیم و انواع مشکلات رو توی سینما، توی فوتبال، توی هر چیز، همه چیزمون الحمدلله و همه چیزمون میاد و هیچ اعتباری دیگه برای هیچ چیزمون قائل نیستیم، خب توی این پروسه هرس می‌خورین، میگین که چرا فیلم هایی که تو کن جایزه میگیرن انقدر در جهان معروف میشن. خب میخواستین درست کار کنین، فیلم هایی که تو فجر جایزه میگیرن هم در جهان معروف بشن. موضوع سر این نیست به نظر من. موضوع سر اینه که بپذیریم آقا هر جشنواره‌ای رویکرد سیاسی اجتماعی خودش رو داره و به واسطه همون جایزه میده و اهمیت سازی میکنه برای اون فیلم. میدونیم که پخش کننده فیلم یک تصادف ساده نئون یکی از الان فکر می‌کنم اصلا بزرگترین شرکت پخش جهانی باشه، چون پخش هر فیلمی رو میگیره یا جایزه اسکار رو کن میگیره یا پرفروشترین فیلم میشه و الان خیلی قدرتمند شده نئون. و در کنارش میدونیم که خب تهیه کنندگان غیر ایرانی فکر کنم فرانسوی هم داشته این فیلم و طبیعتاً همه اینها باعث میشن که این فیلم جایزه بگیره در کن. با اینکه من هنوز تقریبا هیچ کدوم از فیلم های کن رو ندیدم و نباید در واقع نظر قطعی بدم که این بهترین فیلم بوده یا نه. به نظرم قطعاً بهترین فیلم نبود از لحاظ سینمایی در جشنواره کن و همه این صحبت ها باعث میشه که نخل طلا رو ببره. اما فیلم اونقدر بدی هم نیست واقعا، یعنی فیلمیه که کار خودش رو داره انجام میده، هرچند در حد نخل طلا نیست. شاید سوال پیش بیاد که آقا پس چه معیار هنری وجود داره، چه جشنواره‌ای وجود داره که ما بدونیم آقا این فیلم واقعا از لحاظ سینمایی فیلم خوبیه؟ به نظر من زمان مهمترین جشنواره هنری جهانه. فیلم های خیلی زیادی داریم که در جشنواره های مهم هیچ امتیازی، هیچ موفقیتی، جایزه‌ای نگرفتن، اما در طول زمان ماندگارترین فیلم های تاریخ سینما شدن، مثل فایت کلاب. فیلم هایی که خود جامعه در طول زمان به اونها جایزه بهترین ها رو میده. اگر به دنبال در واقع فیلم هایی هستیم که از لحاظ سینمایی و از لحاظ ساختار سینمایی بهترین فیلم ها باشن، نباید به جوایز جشنواره ها و امتیاز منتقدین و اینها نگاه کنیم. باید اجازه بدیم زمان جایزش رو به فیلم ها بده. مرسی از این که سینما چی رو دنبال میکنید. یادمون نره من وقتی نظرم رو راجع به فیلم ها میدم، خب عموما فیلم ها رو میبینم و بعد از 1-2 ساعت که راجبش فکر میکنم این ویدیوها رو ضبط میکنم. ممکنه اگر بیشتر فکر کنم، بیشتر زمان بذارم، چیزهای بیشتری به یادم بیاد یا نظرم عوض بشه یا احساساتم تغییر بکنه. بنابراین همه ویدیوها قطعاً کامل نیستن. ممکنه چیزهایی یادم میاد، ممکنه بعداً ما خودم مخالف یا موافق بشم و ممکنه شما هم نظرات مختلفی داشته باشید. توی کامنت ها درباره نظرات مختلفتون حرف بزنید و با هم گپ میزنیم. مرسی که سینما چی رو دنبال میکنید. مراقب خودتون باشید. فعلا خدا نگهدار.